رفیق ثم طریق، بعد میاد کجا میخواد بره؟ میخواد در خونه اهل بیت انمس. با هر کسی میشه رفت در خونه اهل بیت؟ آره. بسم الله الرحمن الرحیم. صلی الله علیک یا رسول الله و علی اهل بیتک المظلومین المعصومین الهدات المهدیین الحجج المیامین و لعنت الله علی اعدائهم ابد العابدین و دهر الداهرین. ادامه کلمات بود که از خطبة الوسيله امير المؤمنين صلوات الله عليه از روزه شریف کافی تألیف محمد ابن يعقوب کلینی عليه الرحمه والرضوان عرض میکردیم. در کلام دیگری مولایمون امير المؤمنين سلام الله عليه میفرماید لا ترقب في من زهد فيك منك. یه امورات خیلی واضحه اما مربوط به جامعه است، یعنی درد دلها و کلمات همه است. یک کسی که زهد از شما خدمتش گرفته میخواد دوری کنه، دیگه به زور نمیخواد خودش آدم بچسبانه بشه، دیگه من میخوام باید رفیق بشم، این میگه نمیخوام، هی این میگه میخوام، اون میگه نمیتونم، از پیشم نمیره، هی بر، هی هدیه بده. بله، اون عبارتی که الهدیه تو تکسب الموده داره، هدیه محبت رو بیشتر میکنه، اما به زور نه. حال رفته فلان جا با اون دختر صحبت کردن، اونا میگن نه، این میگه نه، آره، هی اینو میفرسته، کت خدا رو میفرسته، رئیس قبیله رو میفرسته، شیخ محله رو میفرسته، هی اینا رو هم همه اینا رو هم ضرب فن نمیکنن، گوش نمیدن به حرفش، هی میگم ما میخوایم با این ازدواج. فی من را زهد منک لا ترقب، رغبت نکن، میخواد با فلانی شریک بشه، این بنده خودم شراکت نمیخواد، هی این میدوه باز میگه یه استخاره بکنه، لا میاد استخاره میکنه، باز میگه بعد اومد، حال شرایط چه کم زیان کن، تو جای مغازه رو عوض، باز از دوباره استخاره بد میاد، باز دوم سوم، باز استخاره کن، زهد میورزه چه در رفاقت چه در امورات دیگر. میفرمد کسی که دیگه داره دوری میکنه رفاقت همین جورال، میخواد رفیق بهشون میگه نه، میخواد بنا ازدواج کنم میگه نه. میفرمد کسی که رغبتی تو رغبت نکن فی من، در کسی که زهد منک از تو زهد میبرزه، دوری میکنه. بعضی چیزا هم همینجوره، فیما میشه، البته نمیگیم روایت هست، فیما زهد منک، مثال کوچک شو بزن، مثال زیاد داره، هی روشی کلدر، بله روایت داریم، خضاب کنید اهل بیت خضاب میکرد، هی میره این ور، هی میره اون ور کارواش میکنه خودش، باز این رنگو میزنه، باز میره بلیز، این لباسی تنش کرده، این مال 24 ساله و 50 ساله نیست، مال 24 ساله است، نه مال 70 ساله، هی میخواد خودشو جوان جلوه بده، جوانی زهد منک، دیگه اون رفته، زهد ورزیده، دیگه ولش کن، این در فیما زهده است، و من نعمر هنونه کسوف الخلقه، هیچ شکسته میشه این انسان، باید بیفته دنبال کارهای دیگر، اصلاحات خودش، توبه و انابه. در رغبت دیگرم فی منم همینجوره، گفتیم مثالش، مخواد فلانی، با فلانی میخوام رفیق بشم، خب نمیخواد رفیق بشه، یه بعد دو بعد گفت نخه دیگه بس. بعد میفرماید که در ادامه سلعن رفیق
قبل طریق، قسمت دیگری نه ادامه اون، اول رفیق بعد طریق. خب حال شما نگاه کنید در امورات مختلف همینجوره، زندگی هم حتی روایت داریم همسری اختیار کنید که رفیق شما باشه، نه کسی آمده و بره پخت و پز این حرفا، حرفا با هم بسازه، با محبت هم بره جلو، نه پنهون کاری داشته باشه. در روایت داریم از اولش، حدیث داریم اول سوال کنید آیا از دروغ بدش میاد یا خوشش میاد. خب همه میگن بد من میاد، ها پشت سر چیه؟ دروغ نمیگه، بعض وقت میگه صد دروغ میگه، ادامه میدیم نه دروغ ها دوتا نمیگه، صد دروغ میگه. فرمد این زندگی عاقبت به خیری نداره، شراکت هم همینجور، رفاقت هم همینجور. خب رفیق برای چی؟ همراه، رفق، مداراس، مصاحبن، با هم دارن میرن. برای کجا؟ خب میخواد من بعد بره نماز جماعت، میخواد کربلا بره، علا ساکن علا فتحیت و سنا، میخواد من بعد یه جایی بره معصیتش کم باشه، معصیت نداشته باشه اصلا، میخواد بره باشگاه آقا، تو این راه میره و برمیگرده، میخواد بره شنا، تو این مسیر میره و برمیگرده، چی بگه؟ چی بشنوه؟ چی حرفای بزنه؟ میخواد بره به مسافرتی، رفیقا رو نگاه که یه وقت گاه کسی تو مدرسه میگه خب این درسش خوبه با این برم، این ملاک نیست، میری بعد چشم اما این درسش خوبه، حافظش خوبه، اما موبایلش هم بد جور حافظه ای داره، خیلی چیزای بد تو حافظش، حافظه خودشم از بعضی چیزا پر شده، زمین و زمان و خورد و خوراک و نشست و برخواستش لهویاته، تو این راه نمیخواد بره، نمیخواد همچی درسی بخونه، نمره هر امکان داره خوب بگیره اما نمره دینی صفره، نمره دینی اون نمره کلاسی یه سال تموم شده رفت، اما یه عمری از فلان مطلب رو از فلان رفیقش یاد گرفته، از اول راهنمایی 50 سالش میگه این حرف بد و این کار بد و از اون اولین بار یاد گرفته، این روش رو اولین بار از اون یاد گرفته، اون دیگه همینجا ادامه داره، اون یه سال در سر میگیره تمام میشه، حالا یا نمره نمیاره میاره. اول رفیق، حتی میخواد بره رفقا کار یاد بگیره، فلانی رو دیدیم بیاد پلون کار یاد بگیره، خب مین آدم خوبیه از جهت اینکه تخصص داره و خدمت عرض شود که مزد خوبی هم میده، آشنام هست، خب با دین چی میونه داره، نمازم میخونه یا نه، الرفیق ثم الطریق در تمام اموراته، لذا میبینی رفیق راهش میبره، با هم قرار میذارن این ساعت هر دوتامون به هم زنگ بزنیم برای نماز صبح قضا نشه، این رفیق، زیارت عاشورا بیدارت کنم بیام دنبالت بریم، نه با هم دیگه آماده بشیم عروسی فلان جا رو، خب اگه حرامی نداره مانعی نداره، اما تو بعض امورات دیگه قرار بذاریم صبح ساعت چند سر فلان کار باشیم، خیلی خوب، بعد قولی نشه فلانی خورده بگیره بهش تا خلفه بعده شد، الرفیق در لذا میبینیم سلمان و ابوذر با هم رفیق بودن، نگاه کنید حبیب ابن مذاهب مسلم ابن عوسج علیهم الرحم با هم رفیق بودن، ببینید میبینید که وقتی مردم کوفه به جناب مسلم ابن عقیل سلام الله علیه میگن ما چه میکنیم چه میکنیم چه جماعتی نشستن، جناب حبیب که پا میشه میگه من قول هیچ که نمیگم، من قول خودم میگم، من هستم تا آخر، مسلم ابن عوسج پا میشه میگه اون که برادرم حبیب گفت، برادر دینیش، منم هستم، ما از قول خودمون میگیم، با بقیه کار ندیم، نمیدونیم، رفیقاشون رو میشناختن، بقیهشون تکلیفش روشن بود،
بعدن هم هی داستان درست نکنن بعض جا خب پس این طور شد جناب مسلم ابن عقیل بود، پس اینا کجا رفتن؟ اینا فرار کردن؟ اینا مسئول سربازگیری بودن، 17 نفر رفتن در دهات اطراف، جناب حبیب مسئول جمع آوری پول بود، مردم تا زنها تا انگشتر دادن، گوشواره دادن برای خرید اسلحه و شمشیر. اینا در دهات داشتن نیرو جمع میکردن، منتها خب این اتفاق افتاد، جناب مختار و دیگران هم گرفتن. بعدن که میبینید آمدن روز ششم حبیب پاشده رفته، اون دیگری از راه قنات پاشده رفته بیرون. رفیق افتاده، مسلم ابن عوسجه رو زمین افتاده، امام حسین علیه السلام نشسته. خیلی هنر میخواد معصوم برای کسی بگرید، مثل جناب عمار علیه الرحمه در صفین سرش به زانوی امیر المؤمنین حضرت گریه میکنه براش. حبیب میاد کنار امام حسین علیه السلام، خب رفیقش مسلم ابن عوسجه شهید شده کربلا ظهر عاشورا، میگه من چند لحظه دیگر میدونم بهت ملحق میشم، اما توی همین چند لحظه اگه کاری هست سفارشی. و اشار بیده الی الحسین علیه السلام و قال اوصیک بهذا. لحظات آخرش میگه ای وصیت به این آقا میکنم، از این آقا محافظت کن. اوصیک بهذا، آی نمازم، آی چه همین امامه، میدونه همه چیز در این خلاصه میشه، وجود مقدس این رفیقه. پدر جابر ابن عبدالله انصاری، پدر جابر عبدالله انصاری، جابر راوی حدیث کسا و اون همه فضائل مناقب، سلام پیغمبر رو به حضرت باقر علیه السلام رساند، 5 امام هم درک کرد، با یه بنده خدای دیگه اینا با هم رفیق بودن، اینا با هم هم اومدن مسلمان شدن خدمت پیغمبر خدا، همیشه هم با هم بود. نگاه کنید در احد هم با هم جنگ میکردن، کشته شدن، وقتی اومدن پیغمبر خدا دید نزدیک هم هم افتادن شهید شد. فرمود ادفنوا هذین المتحابین فی الدنیا فی قبر واحد، توی قبر دفنشون کنید. زمان معاویه علیه الهاویه آب از قنات‌های اطراف مدینه وارد شهر اومدن بکنن، مسیر اون خدمت هر شود آبی که می آوردن از رو قبور شهدای احد بعد عبور میکرد، گفتن بیایید هر که اینا قبرار میخوان جابجا کنن چه کنن. قبر این دو بزرگوارم تو مسیر بود، نزدیک 40 سال بعد در قبر با کندیم، بدنها صحیح و سالم دوتایی توی قبر، خونها تازه. ببینید تو این دنیا با هم، تو اون دنیا با هم، رفاقت بر ولایت، رفاقت بر اطاعت خدا، رفاقت بر درست شدن، رفاقت بر این که اشکالات همو بگیرن، نه ایراد به هم فقط وارد کنن قور بزنن، نه. پس الرفیق ثم الطریق، میخواد بره به یه خانواده رفقای جوان ازدواج کنه که اگر نماز صبحش یه روز داشت حاشیه طلایی میشد، زنش خطاب عتاب داشته باشه بهش، نه مطلقا بخوابه بخواب خسته ای. اگر دید فلان موسیقی رو شوهرش وارد منزل کرد، بگین چی آوردی؟ با فلان کس میخوام پدرشو در بیارم، این چه کار میذارم، چه کارش میکنم، کمی نصیحتش کنه، کمی صبر داشته باش، اونم زن و بچه داره. رفیق زندگی هم همینجور دست و بالشو بگیره، قبل محرم شده و لباس مشکیات آماده کردم، یه ذخیره کردم برای روزه خواستیم بگیریم، این اتاق آماده کردم اگر روزه خواستیم بگیریم آماده است، یه مقدار پسنداز کردم که خواستیم بریم کربلا نری قرض کن اینجا هست، پولی لباسی دیم دادی، چه کردی طلای کجا خورد، این عمرات کم گذاشتم، معاونت بر دین. رفیق بعد از طریق، بعد مفرمد سل
از سل عن رفیق قبل الطریق، ببین با کی میخوام برم، با کی باید برم. مرحوم فاضل دربندی علیه رحمت و رضوان کلام عجیبی به عرض کردم در که تألیفاتش، فرمد اگر حضرت زهرا سلام الله علیها، انبیاء و مرسلین، ائمه بر امام حسین نگریسته بودن، من به زرس قاطع می نوشتم هیچ کس در عالم بر حسین ابن علی گریه نکرده. اینا گریه نیست، چشمام رطوبتی میشه. گریه حضرت صدیق سلام الله علیها اگر نبوده میگفتم هیچ که گریه نکرده، مولا آقا می نویسه بگم گریه است. برای این امام صادق علیه السلام فرمود خدا رحمت کنون سرخه ها رو، داد بزنن در مصیبت ما، عویل، ندبه، بکا، نیاحه. ما دو سه من تباکیه و میخواد با این بره مسافرت، زیارت ندیده. فاضل دربندی مینویسه شخص آمد، جوان پسره که از مهارجه های هندی شیعه، گفتن 6 ماه کربلاست، تو همون خانه ها و سراها مسافرخونه اون وقت فقط زیارت میخونه و گریه میکنه، حرم نرفته. بار اولش مثلا حرم نرفته. مقاله دیگه از علما بود، سید مرتضی نامی، نعلم الهدى علیه الرحمه، در کرب بگید بیاد اومد، باید بری زیارت. گفت پدرم گفته علما هر چی گفتن از اموال برای حرم خرج کنم، هر کار بگید برای شیعه، زیارت از من نخواد، من فقط اومدم کربلا نمیتونم برم. گفت شاید بی ادبی ساحت مقدس معصوم باشه، بیای نری تو حرم، حتم میکنم باید بری. جوان سرشو تراشید، غسل احرام کرد، لباس حجاج پوشید و سر پای برهنه تو کوچه می اومد. یه چند قدم بر می داشت، از بس سیدی و مولای می گفت میشست از حال می رو. هی بالا پایین زیر بغلش رو بگیرن بیارن، تا رسید به نزدیک مسجد شریف امام سلام الله، اولین بار سرش آورد بالا. و هازا مزجع سیدنا ابو عبدالله الحسین علیه السلام، قبر آقای ما همینه، باب القبله. گفتن بله. فصعق و خر مغشیا، داد زد افتاد قش کرد. اومدن حرکتش دادن، دیدن جوان مرده، زیارت ندیدم که یکی پاشو کفشاشو در میاره، فکر کردم تندی کرده نرفته تو حرم، چشمش به ذریح افتاده مرد. سل عن الرفیق قبل الطریق، بعد میفرماید چی؟ و عن الجار قبل الدار، اول همسایه رو ببین کیه بعد خونه بخر. و عن الجار قبل الدار، همسایه کیه؟ تا صدای روزه بلند شد ببین بگن کزاست، اما تو عروسی داشتی بگه حیات امام در اختیارتون. آره، گاهی اوقات همسایه همدرسی انسانه، یه عمری همسایه، همسایه مغازه است، گاهی اوقات همسایه مسافرته، گاهی اوقات همسایه سکناست، گاهی اوقات همسایه نماز جماعته. پلو کی بنشینم؟ تو مجلسم پلو کی بنشینم؟ عن الجار قبل الدار، از همسایه قبل از خانه. بعض عبارات روایات هست اول همسایه رو بخرید بعد خانه بخرید. و عن الجار قبل الدار، در تمام اموراتون همینجوری رفقا، شما نگاه کنید ببینید وقتی که طرف کمکش میکنه داره میبره، فلانی دو رکعت نماز بریم با هم بخونیم حرم امام رضا علیه السلام. ما الان اومده تو حرم حضرت رضا علیه السلام، این وقت آینه نگاه کردنه، توسل دو رکعت نمازیه، امین الله بخون، عاشورا بخون، 4 تا آیه قرآن بخون، برای مؤمنین و مؤمنات، دوستان اهل بیت دو رکعت، اونایی فراموش کردی اسماشونو، بعض عبارات دارن بنویسید اسماشونو. فهم این یه صلواتی فرمود شما برای کسی هدیه میکنید، برای خودتون مثلشو ذخیره نگه میدارن. روایت داره 2 تا سبحان الله برای کسی میفرستید، مثلشو نگه میدارن برای تو.
به کارش بگیر اونجا وقت و عمر رو، و معلوم نیست که سفر دیگری به کار باشه ها، معلوم نیست که اصلا بتونه نماز ایستاده بخونه، اصلا معلوم نیست بتونه زیارت بخونه دیگه. از اوقات بعد ببینید کسی به راهمون بیاره، همراهمون باشه. برای ما طلبا هست، شده یک سالم شده هم مباحثه‌ای پیدا نکرد، چون درسی میگیریم بعد مباحثه کنیم، شده در آداب طلبگی ما شده یک سال درس و مباحثه نکنه، اما یه نفر پیدا کنه که اعدل از خودش باشه، اتقای از خودش باشه، اعلم از خودش باشه. درسی که استاد میده باید شب مباحثه بشه، قبل درس فردا باید مباحثهش کنه، شب مطالعه کنه، سو قبل درس استاد یکی بشه شاگرد یکی استاد، فردا اون بشه استاد این بشه شاگرد، قبل درس که میرن. حالا شب بیاد صبح بشینیم دیشب خسته بودم خوابم بود نه حرفی، این باید به کارش بگه فردا نه این مباحثه، تنبل میکنه آدم. بچه رو بردیم با هر وقت شد باید مطالعات میکردی. عن الجار قبل الدار، در همه امورات محیط گاهی وقت نگاه کنه توی قبیلن. حضرت میفرمد بنی اسد اسباب افتخار داره، حبیب ابن مظاهر اسدی علیه الرحم اسباب سرشکستگی داره، حرملت ابن کاهل الاسدی، هر دو از یک قبیلن. ام البنین سلام الله علیها از بنی کلاب، شمرم از بنی کلاب. اما میبینیم حبیب چه کرده، چه دلی شاد کرده از اهل بیت، حرمل چه دلی سوزنده از اهل بیت. که خبر به زین العابدین علیه السلام دادند، شکر کرد، نفرینش کرد. اللهم ازقه حر حدیدک، خدایا حرارت آهن رو بهش بچشان. شخص میگه وقتی اومدم پهلوی مختار علیه الرحمه، هم یه وقتی دیدم کسی اومد گفت امیر حرمله رو گرفتیم، من گفتم سبحان الله، گفت برای چی گفتی؟ یه عبارت دیگرم نقل کرد، گفتم من خدمت زین العابدین علیه السلام در مدینه بودم، از همه آقا تا رسیدن کلام فرمود حرمله رو هم گرفتن یا نه، معلوم بوده خیلی جگرشون خون کردیم. گفتم آقا هنوز نه، الان دیدم اینجا مختار پیاده شد از عصر سجده کرد، گفت چیزی نخوردن، امروز روزه میگیرم، به شکرانه دعای زین العابدین به دست من مستجاب شده. فکر میکنیم یکی از وعاظ اونجوری آدم ظاهرا مرحوم شده، خدا رحمتش کنه، من دعوت کردم مجلسی، همه مجلس مسیحی بود، گفتم خدایا من برم توی مجلس، اینا نظرم دارن روزه دارن، خیلی مسیحی ها نظر میکنن، چه روزه بخونم؟ خب گفت به ذهنم اومد روزه علی اصغر علیه السلام بخونم، ای آقا یه شهادت بین المللی داره، چون تمام اقوام نمیپسندن کسی بچه شش ماه رو بکشه، این دین و مسلک این چیزا تو ذهنش نمیاد. گفت اتفاقا رفتم تو مجلس وارد شدم، نوشته از که دیدم یه بچه قنداقی هم تو اتاقشونی مسیحی ها گذاشتم به دورم نشستم، گفتم چه خبره؟ گفت این دیگه اطبا، گفتن کارش تمامه، اما اینا همین بچه رو دارن، خدا بعد کی بهشون داده؟ گفت ما خودمونم منقلب شدیم، عجب، ما از بیرون قصدمون روزه حضرت علی اصغر علیه السلام، شروع کردیم به خوندن و مجلس عجیبی شد. گفت فرداش دیدم یه بخچه آوردن و عبا و قبا و نعلین و عمامه و جوراب و لباس، این حرفا با مبلغی، گفتم چه خبر؟ گفت بچه شفا پیدا کرده. مسیحی سفره که میندازه میره حاجت سر سفره آقازاده امام حسین علیه السلام، شش ماهشه، دستاشم کوچک اما گره ها باز میکنه که عالم تا. ما شیعا همه چیز داریم رفقا، اما افسوس از بس نعمت داریم نمیدونیم آه. اما حرمله رو که جناب مختار علیه الرحمه گرفت، گفت یه سوال ازت دارم، من همینو میگم، ذکر مصیبت همین باشه.
گفت در امانم امیر اگه جواب بدم. گفت بگی نگی میکشمت، باید بگی. گفت به من خبر دادن وقتی خواستی تیر بزنی یه مکسی کردی بعد تیر رو زدی، درسته؟ گفت بعد. گفت برای چی مکس کردی؟ عمر سعد که میگفت زود باش، گفت اگه این بچه رو خلاص نکنی خود لشکر ما رو میکشن. لشکر با خودشون اومدن گفتن بابا راست میگن، این بچه که با کسی جنگ نده، اینا چه دینی دارن؟ گفت چند دقیقه تأخیر کنی خود اینا ما رو میکشن. برای چی مکس کردی؟ گفت امیر زانوم زدم به زمین که تیر رو رها کنم، یادم اومد هر تیر از بازار کوفه خریدم لرجال والکبار، اینا برای مرد و بزرگا بوده، تیر بچه گونه نداشت بازار کوفه. گفتم این تیر با گلوی این تیافل چه میکنه؟ یه لحظه مکس کردم، اما یه وقت دیدم امام حسین دست برد خنجر از کمرش کشید، بندهای قنداق و پاره کرد که علی اصغر خوب دست و پا بزن. السلام علیکم یا اهل بیت النبوه. شبکه جهانی امام حسین علیه السلام، حسینیه‌ای فراتر از کهکشان.